امروز میخوایم با هم یک دستکش قشنگ و زیبا ببافیم و با کلاه و شالی که توی 2 تا پست قبلی بهتون آموزش دادم دستکشمون رو هم ست کنیم. یک کار فوق‌العاده شیک و زیبا که شما برای هر سایزی میتونید این کار رو ببافید. کافیه که آموزش رو نگاه کنید و همزمان با آموزش پیش برید و این دستکش قشنگ رو ببافید. برای بافت هم من از کانوای چلس و قلاب شماره 3.5 استفاده کردم. برای بافت دستکش ما ابتدا از قسمت کشواف شروع میکنیم که کشواف هم این قسمت از مچ رو پوشش میده. با توجه به ضخامت نختون باید زنجیره بزنید. اگر نختون ضخیم هست یعنی به ضخامت کانوای چلس هست 12 تا زنجیره کافیه. اگر نازکتر هست نختون 1 دونه یا 2 تا زنجیره میتونید اضافه کنید. خب من 12 تا زنجیره زدم. یک زنجیره اضافه تر میزنم و شروع میکنم روی این زنجیره ها بافت پای کوتاه میبافم تا انتهای رج. 1 2 3. خب تا انتهای رج وقتی بافتیم یک زنجیره میزنیم، کار رو به این صورت میچرخونیم و از این طرف شروع به بافت میکنیم و این حلقه بیرونی رو میگیریم و میبافیم. بافت کلا به صورت بافت پای کوتاه هست. حالا به تعداد زنجیره های شروع کار شما توی هر رجی که میبافین، چه توی رج رفت چه توی رج برگشت، باید همون تعداد رو داشته باشین. این رشته نخ رو بگیرین و به صورت بافت پایه کوتاه کامل کنین. وقتی رج دوم رو هم کامل کردین دوباره یک زنجیره بزنید، کار رو بچرخونید و از این طرف شروع به بافت کنید. این زنجیره‌ای که ما میزنیم روش نمیتونیم بافت بزنیم به خاطر برگشت روی بافت هست، چون بافت ما حالت رفت و برگشت داره. دوباره از اولین پایه به صورت بافت پایه کوتاه و شیاری، یعنی این یه رشته نخ رو میگیریم و میبافیم. این میشه کشواف دستکش که باید به اندازه دور مچ این رو ببافیم. خب این قسمت رو میبافیم و کامل میکنیم، بعد به هم وصل میکنیم و پترن اصلی رو شروع میکنیم. ببینید دوستان، من این قسمت کشواف رو بافتم و به اندازه دور مچ دستم هست. این رو شما باید به اندازه دور مچ ببافید. بعد از اینکه کامل شد باید 2 طرف بافت رو به هم وصل کنید. ببینید به این صورت 2 طرف بافت رو روی هم قرار میدین. از این طرف بافت اولین پایه رو میگیرین به این صورت و با پایه بست این 2 قسمت رو به هم اتصال میدین. اینجا رو دقت کنید، ما از این طرف بافت این یک رشته نخ رو میگیریم و از سمت روبرو هم کلا یک رشته نخ داریم، یعنی همون زنجیره ابتدایی شروع بافتمون هست. این 2 طرف رو با پایه بست به هم وصل میکنیم. یک رشته نخ از این طرف بافت و دقیق هم از قسمت روبرو نخ رو از زیر این 2 تا پایه و در نهایت از داخل نخ روی قلاب عبور میدیم تا این 2 طرف به هم وصل بشن. بعد از اینکه این قسمت رو ما به هم وصل کردیم، ببینید به این صورت میشه. این قسمتی که ما به هم وصل کردیم هم مثل مابقی قسمت‌های بافتمون، یعنی به حالت شیاری دیده میشه. میخوایم پترن اصلی رو شروع کنیم. برای شروع کار 3 زنجیره میزنیم. 1 2 3. این 3 زنجیره برابر با یک پایه بلند هست. یک مقدار میایم جلوتر. نکنید ما اینجا 3 زنجیره رو زدیم، اینجا نه، یک کوچولو میایم جلوتر. یه دونه پایه بلند اینجا میبافیم. دوباره یک مقدار میایم جلوتر. ببینید مثلا اینجا نه، یک کوچولو بیاین جلوتر. یه دونه پایه کوتاه میبافیم. 2 زنجیره میزنیم. باز یک مقدار میایم جلوتر، یعنی اینجا که بافت زدیم این خونه رو هم نبافیم، یک کمی باز بیاین جلوتر. 2 تا پایه بلند کنار هم، 1 و 2 به این صورت. دوباره یک کمی فاصله رو بیشتر میکنیم، یعنی اینجا بافت نمیزنیم، یک مقدار میایم جلوتر. یه دونه پایه کوتاه، 2 زنجیره، یک مقدار میایم جلوتر، یه دونه پایه بلند. نکنید این پایه بلند رو که بافتین یک کمی بیاین جلوتر، یعنی این فاصله خیلی زیاد نباشه. همینجا یه دونه پایه بلند دیگه میتونیم ببافین. یک مقدار فاصله میدیم، یه دونه پایه کوتاه، 2 زنجیره، یک
مقدار فاصله میدیم. حالا اینجا 2 تا پایه بلند رو کنار هم میبافیم، 1 و 2. یعنی ما روی بافتمون 2 تا پایه بلند داریم که خب یک مقدار فاصله هست بینشون. پایه کوتاه ها که خب ثابته و بعد از پایه کوتاه ها 2 تا زنجیره داریم. بعد پایه بلند داریم. پایه بلندمون هم به صورت جفت هست، یعنی 2 بار پایه بلند میبافیم که پایه بلند اول یک مقدار فاصله دارن، به هم نزدیک نیستن. پایه بلند دوم دقیق باید داخل یک پایه بافته بشن. همون پترن کلاه هست، با این تفاوت که چون ما این رو میخوایم به حالت دستکش ببافیم نباید خیلی فاصله ها کم باشه چون گشاد میشه. حالا ما کلاه رو کلا می‌خواستیم گشاد ببافیم، یک مقدار فاصله ها رو کمتر در نظر می‌گرفتیم، ولی برای دستکش شما فاصله ها رو بیشتر در نظر بگیرید که برای دستتون گشاد نشه. رج اول رو به این صورت می‌بافیم. انتهای رج باید با پایه 2 تا پایه جفت کامل بشه. خب این رج که کامل شد، گفتم انتهای رج ما باید پایه ها رو طوری ببافیم که 2 تا پایه جفت کنار هم داشته باشیم. بعد میایم اینجا پایه کوتاهمون رو هم میبافیم، 2 تا زنجیره میزنیم و به 3 تا زنجیره‌ای که برای شروع کار داشتیم روی زنجیره سوم با پایه بست اتصال میدیم. حالا ما بافت رو از سمت داخل دستکش میبافیم. این رو وقتی که بافتین روی دستتون امتحان کنید، اگر گشاده بشکافین و فاصله این پایه ها رو یک مقدار کمتر کنید که بعداً خیلی گشاد نشه برای دستتون. برای رج بعد که میخوایم از سمت داخل دستکش ببافیم، کار رو به این صورت میچرخونیم. میایم اینجا داخل این 2 زنجیره‌ای که از اینجا داریم، از این قسمت یه دونه پایه کوتاه میبافیم، 2 تا زنجیره میزنیم که مجموعش میشه یه پایه بلند. یک پایه بلند کامل هم کنار همین میبافیم. حالا بافت به این طرف میره. میایم 2 تا پایه بلندی که اینجا کنار هم داریم دور پایه دوم یه دونه پایه کوتاه برجسته میبافیم. بعد از اینکه این رو بافتیم 2 زنجیره میزنیم و این 2 تا زنجیره‌ای که از رج قبل داشتیم از این قسمت زیر 2 تا پایه بلند کنار هم میبافیم، 1 و 2. دوباره میایم روی 2 تا پایه بلندی که داریم، اولی رو کاری نداریم، دومی رو به صورت برجسته یعنی قلاب رو میبریم دور پایه به این صورت و با بافت پایه کوتاه کامل میکنیم. 2 تا زنجیره میزنیم، میایم اینجا 2 تا پایه بلند کنار هم میبافیم، 1 و 2. دوباره میریم سراغ گل بعدیمون، یعنی 2 تا پایه بلندی که داریم. ما از رج قبل پایه بلند هامون یا جفت بود یعنی چسبیده به هم داخل یک پایه بود یا یک کوچولو فاصله داشتن. در هر صورت ما 2 تا پایه بلند رو داریم. اولی رو رها میکنیم، دور دومی رو به صورت پایه کوتاه برجسته میبافیم، 2 تا زنجیره میزنیم و بعد از پایه کوتاه این فضایی که از اینجا میبینید اینجا رو 2 تا پایه بلند کنار هم میبافیم. رج دوم رو هم ما به این صورت کاملش میکنیم. به انتهای رج میرسیم. ما بعد از اینکه این 2 تا پایه بلند رو از اینجا بافتیم باید بیایم به 3 زنجیره رج قبلمون. نکنید 2 تا پایه داشتیم دیگه، 3 زنجیره داشتیم بعد پایه بلند. اینجا ما باید دور 3 زنجیره رو پایه کوتاه ببافیم و به صورت برجسته. بعد 2 زنجیره بزنیم و به 3 زنجیره شروع بافت. توی این رجی که الان بافتیم ما برای شروع کار 3 تا زنجیره داشتیم. میایم روی زنجیره سوم با پایه بست این قسمت رو اتصال میدیم. حالا باید کار رو از سمت بیرون ببافیم. پس به این صورت بافت رو میچرخونیم. نکنید ما اینجا زمانی که می‌خواستیم به این 3 زنجیره اتصال بزنیم 2 تا زنجیره بافتیم. میایم از زیر 2 زنجیره یه دونه به این صورت پایه کوتاه میبافیم، 2 تا زنجیره میزنیم که مجموعش میشه یک پایه بلند. حالا یک پایه بلند دیگه دقیق کنار همین ما میبافیم. میایم اینجا 2 تا پایه بلند داریم. پایه بلند اول رو نمیبافیم، دور پایه بلند دوم رو به صورت پایه کوتاه و برجسته میبافیم. وقتی دورش رو میبافیم بافت به صورت برجسته دیده میشه. 2 تا زنجیره میزنیم. بعد از اینجا که پایه برجسته رو بافتیم اینجا داخل این فضا 2 تا پایه بلند کنار هم، 1 و 2. میایم روی 2 تا پایه بلند بعدی، اولی رو نمیبافیم، دور دومی رو یه دونه پایه کوتاه میبافیم، 2 زنجیره میزنیم، 1 2 و داخل این فضا 2 تا پایه بلند کنار هم، 1 و 2 تا
انتهای رج به این صورت میبافیم. خب به انتهای رج میرسیم. ما باید حالا بافت رو به 3 زنجیره شروع کار از رج قبل، یعنی اینجا با پایه کوتاه اتصال بدیم. یعنی دور این رو پایه کوتاه میبافیم، 2 تا زنجیره میزنیم و به 3 زنجیره شروع کار از اینجا اتصال میدیم که این رج هم کامل بشه. ما یک رج رو به سمت روی کار میبافیم، یک رج به سمت زیر، یعنی داخل دستکش. ما الان سمت رو کامل کردیم، باید سمت زیر رو ببافیم. پس کار رو به این صورت میچرخونیم. ما زمانی که میخوایم به اینجا اتصال بدیم 2 تا زنجیره میزنیم. میایم از این قسمت زیر یه پایه بلند میبافیم، 2 زنجیره میزنیم و یک پایه بلند کنار همین پایه میبافیم. حالا 2 تا پایه بلندی که از اینجا داریم دور پایه دوم یه دونه پایه کوتاه میبافیم، 2 زنجیره میزنیم. بعدش داخل این فضا 2 تا پایه بلند کنار هم. به همین صورت ما به صورت رفت و برگشت میبافیم تا اندازه‌ای که ما زمانی که دستکش رو به این صورت داخل دستمون میکنیم، نگاه کنید تا این قسمت، یعنی تا اینجا رو ما میبافیم تا برسیم به این قسمت 60 که باید اینجا رو جدا کنیم و مابقی بافت برای این قسمت از دست هست. خب ببینید من این قسمت رو تا اندازه‌ای که مورد نظرم بود بافتم. الان وقتی من این رو داخل دستم میذارم تا این قسمت میرسه، ما باید این رو برای انگشت 60 جدا کنیم، مابقی رو ادامه بدیم. برای جدا کردن نگاه کنید اینجا که ما اتصال دادیم به 3 زنجیره، 3 تا پایه جدا میکنیم. 3 تا یعنی طرح بافت 2 تا پایه بلند هامون رو. این 1، این 2، این هم سومی میشه. حالا این برای انگشت من اینجوریه. اگه خب شما انگشتتون توپل تره باید دیگه تا 4 تا پایه رو جدا کنید. یا اگه مثلا اینو برای بچه‌ها بافتین، برای بچه‌های کوچیک منظورمه، تا 2 تا طرح گل رو باید جدا کنیم برای 60. ببینید ما از همینجا که اتصال دادیم 3 تا خونه من به سمت عقب برمیگردم، 1، 2، 3. قبل از اینکه این 2 تا پایه بلند شروع بشه ما 2 تا زنجیره داشتیم. قلاب رو زیر این 2 زنجیره میبرم، یعنی این نخ رو میگیرم از این طرف، این پایه میشه به این صورت. حالا نخ رو از زیر این پایه و در نهایت نخ روی قلاب عبور میدم. ببینید به این صورت این قسمت برای 60 جدا میشه، یعنی این قسمت رو دیگه ما نمیبافیم، فقط این یک طرف رو ما کاملش میکنیم و میبافیم. خب حالا برای بافت این قسمت از همینجا که ما کار رو اتصال دادیم دوباره شروع به بافت میکنیم. 2 تا زنجیره میزنیم، یه پایه بلند همینجا ما میبافیم مثل رج‌های قبل. اینجا 2 تا پایه بلند داریم، دور پایه بلند رو یه دونه پایه کوتاه برجسته میبافیم، 2 زنجیره، 2 تا پایه بلند این قسمت 1 و 2. دوباره 2 تا پایه بلند داریم، دور پایه دوم یه دونه پایه کوتاه به صورت برجسته، 2 تا زنجیره و داخل این فضا 2 تا پایه بلند، 1 و 2. به همین صورت ما این قسمت ها رو میبافیم. ببینید به انتهای رج که میرسیم ما از اینجا اتصال داریم و قسمتی که ما الان باید پایه کوتاه ببافیم این پایه هست، یعنی 3 زنجیره رج قبل، یک پایه بلند، 3 زنجیره، دور 3 زنجیره رو یه دونه پایه کوتاه میبافیم، 2 تا زنجیره میزنیم و به 3 زنجیره شروع کار از اینجا با پایه بست اتصال میدیم به این صورت. حالا میخوایم رج بعد رو شروع کنیم، کار رو میچرخونیم. میایم اینجا اول یه دونه پایه کوتاه میزنیم، 2 تا زنجیره، 1، 2 پایه بلند مثل رج‌های قبل، دور پایه بلند دوم یه دونه پایه کوتاه، 2 زنجیره و اینجا 2 تا پایه بلند کنار هم، 1 و 2. به همین صورت ما این قسمت ها رو میبافیم. ببینید اینجا مربوط به 60 هست که فرق نمیکنه، برای دست راست باشه شما زمانی که میبوشین به این حالت قرار میگیره، برای دست چپ هم به این صورت قرار میگیره. حالا این قسمت بالا رو تا اندازه‌ای که مد نظرتون هست و دوست دارین که این قسمت های دستتون رو پوشش بده به همین صورت ببافین و کاملش کنین. این هم از آموزش این دستکشمون که یک ست خیلی قشنگ از این پترن من بهتون آموزش دادم، کلاه، شال گردن و دستکش که الان کاملا مناسب فصله، میتونین ببافین برای خودتون و عزیزانتون و باش کسب درآمد کنید. ازتون ممنونم که تا اینجای آموزش با من همراه بودید. خوشحال میشم که
با لایک کردن این پست از آموزش حمایت کنین و با دوستانتون هم به اشتراک بذارید. کانال رو هم برای دیدن آموزش‌های بیشتر سابسکرایب کنید.